دوستای عزیز خوش آمدید در آشپزخانه مکی. ما امروز میخوایم برتان یک منتو تیار کنم. برتان نشان میتونم که چی رقم برتان تیار میکنم. این برتان نشان میتونم که گوشت 1 پوند ما گرفتیم. در 1 پوند گوشت برتان نشان میتونم که چی چیزا را مندازم برتان که منتو تیار میکنم. این نشان میتونم برتان که یک 3 دندان سیر، 3 دانه متوسط باشه، 2 دانه مرچ. ما مرچ مندازم که تون بیایه. اگر با شما نمیخواستید باز نپرتین، اگر نه مرچ خوب است مزه دار میه. 1 قاشق چای خوری زنجفیل مندازم دیش. نیم قاشق نانخوری برتان نمک مندازم که شور نشه دادیک. مرچ سیاه، 1 قاشق چای خوری مرچ درشت، 1 قاشق دگم نانخوری گشنیچ خشک. لندش برتان نشان میتونم که اینجا ما دیم سر میز شما میبینین 3 دانه بانجارومی برتان توتا میکنم. من 3 دانه بانجارومی استفاده میکنم به خاطر که 1 پوند گوشت است. 3 دانه بانجارومی رو باید توتا میکنم مندازم. من این رقم توتا کردیم، شما باز میتونین این رقم که توتا کنم به خاطر که بسیار نازکک میبرم شه که زود نرم شود. ما نشان میتونم برتان که 1 دسته نوش پیاز، 1 دسته گشنیج، این در سالندش مندازم. 1 کمک در چوبان مندازیم که 1 قاشق باری، 1 قاشق در کوفته، قاشق هم در سالندش دیگه. بعد از او اینال برتان میبینین که کوفته رو میگیرم در دیگ مندازم برتان تیار میکنم برای 1 نیم ساعت واری که بانم. حالا زنجفیل انداختم، نمک مرچ مندازم، نال زنجفیل برتان مندازم، مرچ سرخ است، مرچ سیاه، 1 قاشق نمک، 1 قاشق هم زردچوبه، قاشق چای. درجهش برتان پایان میمانم، قضیات نمیمانم، مخلوط میکنم کل چیزا را که امرش گچه رای گوشت. باز خوب که مخلوط شد برای نیم ساعت میمانم که گوشت خوب تیار شود. بعد از او که تیار شد باز برتان نشان میتونم که پیاز مندازیم. نال سرش میمانم که تیار شود، پخته شود. نال برتان نشان میتونم که سالندش تیار میکنم. بانجارومی رو مندازیم، روغن بانجارومی رو سرش مندازیم، میمانم که یک ذره خوب نرم شود. بعد از او سرش پد میکنم. نال میبینیم که گوشت درست شده، تیار شده، پخته شده. این چیزا سرش پد میکنم 1 5 دقیقه دیگه. باز بعد از او نشان میتیم سالندش تیار سعی میکنم تیار شده، کلش نرم تیار شده، درست شده. سرش بازم پد میکنم. پیاز برتان ریزه میکنم، 3 دانه پیاز در مابین کوفته مندازیم. برتان میبینین که میده میکنم خرد خرد. 3 دانه پیاز در 1 پوند گوشت مندازیم. 3 دانه پیاز برتان کت میکنم. ما این رقم توتا میکنم خرد خرد که زود حل شود. شما باز میتونین که در ماشین میکنین، در چیز دیگه در دسته توتا میکنین. هر رقم که اختیار بخواهدتان دیگه، هر رقم که میکنین نال مندازیم در بین کوفته. برای 10 دقیقه میمانی میشه که تیار شود. نال سالندش میبینیم که تیار شده. نال چیره نوش پیاز، 1 دسته نوش پیاز که میده کرده بودم مندازم دیش. برای 1-3 دقیقه میمانم که کمک درست شود. 1 نیم قاشق چای خوری نمک، 1 قاشق چای خوری گشنیچ خشک، 1 قاشق هم چای خوری زردچوبه مندازیم. مخلوط میکنیم میشه، سرش میمانیم که 5 دقیقه واری تیار شد. نال پس سرش واز کردم. 1 دندان سیر است، کتی 1 دانه مرچ با گشنیچ هم مندازیم. برای 1-3 دقیقه میمانیم میشه که کمک گشنیچ نرم شود. تیار شده، سالند منتو دیگه آماده است. اینال گوشت میبینیم که تیار شده، آماده شده برای چی نشده. 1 چند دقیقه دیگه میمانم. اینال در دیگه او مندازم، میمانم چی را زیر شاف میکنم، سالند چوس میمانم.
دیگه میبانم که جوش به باز یک در چیره کاغذ میگیریم چرب میکنیم دیگه که منطوره میمانیم آبینش نچسبه درستش میکنیم باز دو سرپوشکشه ما دو دانه دارم دوشه تیار میکنم که روغن تر چیزا در ما بینش چربش میکنم خمیر از یخچال کشیدم ایره ما دکان چینیا گرفتیم شما باز میتونین که در خانه خودتانم تیار کنین گوشت میبینیم که تیار شده رنگ خود میبینیم که نسوری کرده و پیازم خودش حل شده نرم شده کوفته رو کشیدم یک در بشقاب انداختم که سرد شود در ما بین پر میکنیم باز اینال خمیر چهار دو بغلش تر میکنیم یک قاشق کوفته در ما بینش میبانیم اینال دو نوکش یک جای میکنیم باز نوک دیگهش یک جای میکنیم باز نوک دیگهش هم یک جای میکنیم باز اینال بغل کاش کرد یا شام پیچق میکنیم که باز نشد در ما بین دیگ میبانیم من تور از مادر خود یاد گرفتم در افغانستان سالگره خور برادرم که میشه تیر درست میکرد ما میشتیم پیش روش سعی کردیم یاد گرفتیم اینال میخوایم شما را یاد بدم که این دقیق تیار میشه 4 نوکش قای میکنیم این نوکش هم درست میکنیم این نوکش هم درست میکنیم باز پچق میکنیم که قای بشه خمیر نال برتن واز میکنیم چسبیده کت یکی دیگه 4 بغلش همراه او تر میکنیم باز ما بینش یک قاشق کوفته میمانیم باز دو نوکش یک جای میکنیم باز یک نوک دیگهش هم کتیش یک جای میکنیم با نوک دیگه هر 4 نوکش که یک جای شد بغلاش واز میمونه بغلای دوش هم چی کنین در دیگ بانین درست تیار میشه دیگه اینال دیگه پر کردیم کلگیش خلاص شده اینال میبریم که او جوش آمده در دیگ سر ازی میمانیم برای نیم ساعت اینال نیم ساعت تیر شده آماده شده میکشیم اینال در مابین غوری من ماسه مندازم که در مابین غوری که از خاطر نچسبه خمیر اینال من تو رو میکشم در مابین غوری کلگیش که صفا شده در غوری چیندم که باز برتان دیگه نشان میده اینال ماسه باز در سرش مندازم که هم مزه‌دار میشه هم بسیار خوب معلوم میشه که در روی خمیر آدم ماسه مندازه اینال باز بعد از روز سالنده شده روش مندازیم بعد از که سالندی هایش انداختیم خلاص شد باز بعد از یک ذره گشنیچه خشک اینال یک قاشق نانا مندازیم در سرش باز بعد از روغن مندازیم که در سرش اگر شما خوش دارین مندازین خوب اگر نیم روغن مزه‌دار میکنیشه کدام چی نیست که سر من قرماندم داغ شده مندازم در روش شما میبینید ما این منطور رو تیار کردیم که به خاطر که خسر خوشوی همیش میگه که نان مزه‌دار پخته نمیکنی را تیار کردیم خدا کنه خوششان بیه بسیار خوب